روزی روزگاری در قبیله سرخپوستان پسر سرخپوستی به نام لاک‌پشت کوچک جلوی خانه‌شان نشسته بود و قصه می‌خورد. با خودش می‌گفت عقاب پیر از دست من اوقاتش تلخ است. عقاب پیر معلم لاک‌پشت کوچک و چند تا پسر دیگر بود. از وقتی که آن پسرها 5 ساله شده بودند، عقاب پیر معلم آنها بود. حالا آنها هر یک 10 سال داشتند. لاک‌پشت کوچک می‌دانست که چند روز که بگذرد، در شبی که ماه کامل بشود، عقاب پیر جلوی همه مردم 10 اسم تازه به او و هر یک از دوستانش خواهد داد. لاک‌پشت کوچک اسم خوبی نبود. وقتی که پسر کوچک بود و نمی‌توانست درست راه برود، این اسم را روی او گذاشته بودند. ولی حالا دیگر او بزرگ شده بود. مثل همه سرخپوستان می‌خواست اسمی داشته باشد که بتواند به آن افتخار کند. شب پیش قرار بود که مردان ده در خانه عقاب پیر جمع بشوند. عقاب پیر به شاگردانش گفته بود که زودتر از همه مردان بیایند، ولی لاک‌پشت کوچک دیر رسیده بود. برای همین بود که عقاب پیر اوقاتش تلخ شده بود. به او گفته بود لاک‌پشت کوچک، مثل این که همین اسم برای تو بهترین اسم است. حالا لاک‌پشت کوچک فکر می‌کرد که اگر عقاب پیر باز هم اسم او را لاک‌پشت کوچک بگذارد چه می‌شود؟ او حتی از فکر کردن در این باره هم خجالت می‌کشید. لاک‌پشت کوچک نشسته بود و فکر می‌کرد. دید که مادر بزرگ او از خانه‌اش بیرون آمد. پیرزن به لاک‌پشت کوچک نزدیک شد و گفت: پسر کوچکم، من می‌خواهم از خانه بیرون بروم. دیگر عصر شده است، ولی هنوز گندم‌هایم را نکوبیدم. می‌بینی مادر بزرگت دیگر پیر شده است. دست‌هایم دیگر نیرو ندارند. من نتوانستم گندم‌هایم را بکوبم. لاک‌پشت کوچک ناراحت شد و گفت: نه مادر بزرگ، حتما گندم‌ها را کوبیده اید ولی یادتان رفته است. مادر بزرگ گفت: بله پسرم، ممکن است یادم رفته باشد. آن وقت رفت و دور شد. لاک‌پشت کوچک از جا بلند شد. به خانه مادر بزرگ رفت. مادر بزرگ راست می گفت. گندم‌ها را نکوبیده بود. لاک‌پشت کوچک مشغول کار شد. گندم‌ها را کوبید. کارش داشت تمام می شد که صدای پایی شنید. سرش را بلند کرد. عقاب پیر را دید که توی خانه آمده. عقاب پیر نگاهی به او انداخت و گفت: لاک‌پشت کوچک، دوستان تو دارند می‌دوند و نیزه پرانی یاد می‌گیرند. تو در اینجا نشسته یه گندم می‌کوبی؟ نمی‌دانی که در ده ما زنان باید گندم‌ها را بکوبند، نه مردان؟ لاک‌پشت کوچک سرش را پایین انداخت. می‌خواست به عقاب پیر بگوید که برای مادر بزرگ ناراحت شده است. می‌خواست بگوید که مادر بزرگ پیر شده است. نمی‌تواند گندم بکوبد، ولی حرفی نزد. عقاب پیر با اوقات تلخی از خانه بیرون رفت. صبح روز بعد پیش از سر زدن آفتاب، لاک‌پشت کوچک از خواب بیدار شد. 2 سبد بزرگ برداشت و آن روز صبح قرار بود که لاک‌پشت کوچک و دوستانش برای چیدن میوه به باغی که دور از ده بود بروند. لاک‌پشت کوچک از خانه دور شد. نزدیک خانه عقاب پیر دوستانش را دید. عقاب پیر هم آنجا بود. هنوز اوقاتش تلخ بود. تا لاک‌پشت کوچک را دید گفت: حتما امروز هم می‌خواهی درست کار نکنی. من ظهر به باغ می‌آیم تا ببینم هر یک از شما چه کار کرده اید. لاک‌پشت کوچک و دوستانش به راه افتادند. از ده بیرون رفتند. آفتاب دیگر بالا آمده بود. در آخر ده زنی جلوی خانه‌اش ایستاده بود. ناراحت بود. تا آنها را دید گفت: دختر 3 ساله‌ام از خانه بیرون رفته است. هرچه دور و بر خانه را نگاه می‌کنم او را نمی‌بینم. حتما به بیابان رفته است. پدرش در ده نیست و نمی‌دانم چطور بچه‌ام را پیدا کنم. بچه‌ها حرف‌های زن را شنیدند. لاک‌پشت کوچک می‌خواست برود و دختر را پیدا کند، ولی از عقاب پیر می‌ترسید که عقاب پیر باز هم از دست او اوقاتش تلخ بشود. خواست راه بیفتد و به باغ برود. ناگهان نگاهش به نگاه زن افتاد. زن خیلی ناراحت بود.
لاک‌پشت کوچک تصمیمش را گرفت و به آن زن گفت من میروم و دخترت را پیدا میکنم. آن وقت لاک‌پشت کوچک سبدهایش را به دوستانش داد. خودش رفت تا دختر را پیدا کند. از جلوی خانه زن به راه افتاد. جای پای دختر را گرفت و پیش رفت. مادر راست میگفت. دختر به بیابان رفته بود. آفتاب گرم بود و حتما بچه را در بیابان اذیت میکرد. لاک‌پشت کوچک مدتی راه رفت. در وسط بیابان زیر درختی دختر را دید. دختر آنجا نشسته بود و به پرنده‌هایی که روی شاخه‌ها نشسته بودند نگاه می‌کرد. لاک‌پشت کوچک دختر را به خانه برگرداند و به باغ رفت. وقتی که لاک‌پشت کوچک به باغ رسید، دیگر نزدیک ظهر بود. عقاب پیر آنجا نشسته بود. لاک‌پشت کوچک می‌ترسید و خجالت می‌کشید. دوستانش سبدهایشان را پر از میوه کرده بودند. عقاب پیر فقط به لاک‌پشت کوچک نگاه کرد ولی حرفی به او نزد. لاک‌پشت کوچک مشغول کار شد. تند و تند سبدها را از میوه پر کرد. وقتی که خواست از باغ بیرون برود، دید که دوستانش دیگر آنجا نیستند. آنها مدتی پیش به ده برگشته بودند. فقط عقاب پیر هنوز آنجا ایستاده بود. لاک‌پشت کوچک همانطور که سرش را پایین انداخته بود، به طرف عقاب پیر رفت. نمیخواست نگاهش به او بیفتد. به عقاب پیر رسید. عقاب پیر نگاهی به میوه هایی که در سبد بود انداخت. سیبی از سبد برداشت و گفت چه میوه های خوبی چیده ای؟ لاک‌پشت کوچک تعجب کرد. عقاب پیر با مهربانی با او حرف میزد. لاک‌پشت کوچک چیزی نگفت. عقاب پیر گفت میوه چیز خوبی است، ولی توی دنیا یک چیز هست که از همه چیز بهتر است. یک چیز هست که از میوه خوب، هوای خوب، غذای خوب، از همه چیزهای خوب بهتر است. میدانی آن چیست؟ لاک‌پشت کوچک باز هم حرفی نزد. عقاب پیر گفت آن چیز خوب یک قلب مهربان است. لاک‌پشت کوچک، تو قلب مهربانی داری. امروز صبح از جلوی خانه مادر بزرگ می‌گذشتم. نگاهم به دستهای او افتاد. دیدم که دستهایش دیگر نیرو ندارند. فهمیدم که چرا تو دیروز گندم‌های او را کوبیده ای. بعد به باغ آمدم و دیدم که تو رفته ای تا دختر کوچک را پیدا کنی. میدانستم که از من میترسی. میدانستم که دلت نمیخواهد باز اوقات مرا تلخ کنی، ولی نتوانسته این ناراحتی مادر آن دختر بچه را ببینی. لاک‌پشت کوچک، تو قلب مهربانی داری. میدانی در شبی که ماه به شکل دایره می شود من چه اسمی به تو خواهم داد؟ در آن شب من اسم تو را مهربان می گذارم. لاک‌پشت کوچک لبخندی زد. او خوشحال بود برای اینکه میدانست که این اسم بهترین اسمی است که تا آن روز عقاب پیر به پسری داده است.